بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز خوش آمدین به درس امروز ما مطابقت ها است. عزیزان، مطابقت ها، تجزیه ها از جمله عنوان های خیلی مهم و حیاتی در الجبر هستند که این بخش ها شما را نه تنها که در خود الجبر کمک میکنه بلکه در معادلات، در ریاضیات عالی و غیره بخش ها همچنان چی میکنه؟ کمک میکنه. خیلی عزیزان، در تعریف مطابقت میگه عبارت از افاده است که خود این مطابقت همراه با انکشاف یافتهش به قیمت های مختلف در عین زمان چی میکنه؟ صدق میکنه. این به نام چی یاد میکنن؟ مطابقت یاد میکنن. معنای از این گپ چی است که یک مطابقت با انکشاف یافتهش با قیمت های یکسان عین زمان مطابقت میکنه؟ معنایش چی است؟ اگر من مثلا داشته باشم x مثبت y کل به توان 2 درست است، خود از یک چی است؟ یک دونه مطابقت است. این ما انکشاف میتونم، خیر است هنوز ما یاد نداریم. خب قبول میکنیم که انکشاف از چی است؟ اینمی است. درست است؟ خب حالا عزیزان، یک قیمت به x اینجا هم خوش میکنی، به اینجا هم خوش میکنی، یک قیمت به اینجا هم و یک قیمت هم به اینجا به y خوش میکنی. بعد قیمت ها را مندازی، باید به قیمت های مختلف عین زمان هر دو طرف چی شود؟ مساوی شود. ببینیم دفعه x صفر قیمت میدیم y یک، درست است؟ در دو طرف x که صفر قیمت بدیم، درست است؟ صفر جمع یک کل به توان 2. صفر جمع یک ما میشه یک مربع. یک مربع من پس دوباره یک است. این قیمت ها را این طرف هم پرتی باید ایشون هم چی شود؟ یک شود. خیلی پس من نشته میکنم که یک مربع قیمت گذاری ها را شکر خدا یاد داریم. جمع دو چنده است؟ x ما صفر بود، y ما چی است؟ یک است. جمع y مربع که میشه یک مربع. حالا یک مربع ما اینجا صفر بود عزیزم، اشتباه نکنین که در جای x گفتیم باید صفر پرتیم، من یک انداخته بودم، شما اشتباه نکنین. صفر مربع ما پس میشه خود صفر جمع 2 ضرب صفر باز خود صفر جمع یک مربع ما پس میشه دوباره یک. خیلی پس در نتیجه صفرها را که جمع یک بکنین پس دوباره چی است؟ یک است. حالا از این یک قیمت متفاوت تر میتونم x 2 میسازم، y هم منفی 1 میسازم. ببینیم که چی اتفاق میفته. حالا که من قیمت گذاری کنم، نشته میکنم که در جای x2 در جای y هم منفی 1 مثبت ضرب منفی 1 کل مربع. 2 منفی 1 ما میشه یک مربع. یک مربع ما باز دوباره چی است؟ یک است. این طرف هم از این بایدی چی شود؟ یک شود. میرم قیمت مندازم. 2 مربع جمع دو چنده از x ما 2 y ما 1 جمع y مربع که میشه منفی 1 مربع. درست است؟ و اینجا هم باید داشته باشین که قیمت y چی است؟ منفی 1 است، غلط نشه. 2 به توان 2 میشه 4 مثبت ضرب منفی 2 ما میشه 4. درست است؟ منفی 1 مربع ما را که ما ساده بسازیم چی میشه؟ مثبت 1. منفی 4 با مثبت 4 خلاص جوابش باز هم چی شد؟ 1 شد. این هم 1 اون هم 1. خب حالا میریم یک قیمت دیگه مندازیم که با ما به اثبات برسه. حالا من میرم مثلا قیمت مندازم که اینجا را 4 نشته میکنم، این را منفی 2 میسازم. درست است؟ حالا که من قیمت پرتم منفی 2 جمع 4 کل به توان چند میشه؟ 2 میشه. علامه از عدد بزرگ مثبت است. 4 که 2 برای میمونه 2 مربع. 2 مربع ما میشه 4. عزیزان این طرف هم باید چی شود؟ 4 شود. خب میریم ساده سازی میکنیم. منفی 2 ما که مربع شود جمع دو چنده از منفی 2 ضرب 4 جمع 4 مربع ما به اینجا نشتهش میکنیم. درست است؟ منفی 2 مربع ما میشه 4 مثبت ضرب منفی 2 4 8 2 ما میشه 16 جمع 4 مربع ما میشه 16 که 16 چی میشه؟ خلاص میشه. دیدین عزیزایم؟ خیلی پس واقعا همون تعریفی که کرده بودیم او چی است؟ درست است. مگه عبارت از حالت است که اگر یک مطابقت عبارت از چیزی است که اگر خودش و انکشاف یافتهش عین زمان قیمت های مختلف بدی، پس عین چیز چی میشه؟ در دو طرف حاصل میشه که واقعیت این گپ چی است؟ درست است. از این مطابقت با 3 نوع است. یک دیاگرام کوچک تیز رسم میکنیم، باز میریم وقت خود ضایع نمیکنیم، دانه دانه تشریح میکنیم. از این مطابقت قسمی که گفتیم یک با 3 نوع است. نوع اولش که است به این شکل یک شکل عمومی داره که کل به توان یک دونه نماز. درست است؟ و این باز پس به دو بخش دیگه تقسیم میشه که a جمع b کل به توان n است و a منفی b کل به توان n است. حالا میریم به طرف نوع دومش. نوع دومش هم
هم قواره با هم است، اما علامه وسطش چی است؟ منفی است و نماها جداگانه است. a به توان n منفی b به توان n. یا باز حالتهای خصوصی داره که چه رقم یا انکشاف بدیم. و نوع آخریش عزیزم عبارت است a به توان n جمع b به توان n می باشه. این که نما جفت شد، طاق شد، بازی ها از خود حالات مشخص خود را دارن. خب حالا عزیزم میریم از اولین عنوان شروع میکنیم که عبارت است مطابقت نوع اول است. عزیزم دقت بکنین، یک عدد یا یک حد جمع یا تفریق همراه با یک حد دیگه کلشان به یک نما باشن، این مطابقت نوع اول میگن. بخاطر انکشاف از عزیزم خیلی دقت بکنین. من میرم از نمای صفر انکشاف شروع میکنم تا به نماهای بالاتر. بسیار زیاد دقت بکنین، سخت نیست اما دقت کار داره. a جمع b کل به توان صفر. این خود طفل خردم میفهمم. ما در شروع درس الجبر گفته بودیم هر عدد به نمای صفر جوابش چی میشه؟ مساوی به یک میشه. خیلی بس این دیگه هیچ انکشاف نمیگی، کار نداره، اما تو جوابش مستقیم چی نوشته میکنی؟ یک. و اگر داشته باشیم نمای یکشه a جمع b کل به توان یک، هر عدد به نمای یک پس خوده اونمو عدد است، هیچ تفاوت یا هیچ تغییر داشت دیگه برملا نمیشه. حالا میریم سر نمای دوم عزیزم. نمای دوم خیلی زیاد دقت بکنین که این بسیار زیاد مهم است. از اینجا دیگه تفاوت شروع میشه. درست؟ من با پیش از اینکه انکشاف بدم اینجا یک نشته میکنم، یک جمله یک خیلی خرد نما ضرب ضریب درست است تقسیم نوبت. اینمی جمله که اگر تو حفظ کردی بفهم که مطابقت های نوع اول چی کرده میتونی انکشاف داده میتونی. خب پس من میرم شروع میکنم. این کوره کجا کار میگیرم؟ حالا میگم تان اینی ایز درست است، حد اولش است، نمایش چی است؟ دوست بیانشته کو a به توان دو، تنها a به توان دو. این کار خب هر کس کرده میتونه، هیچ کار سخت نیست. حالا میرم ضریب a چی است؟ یک است. نه ضریب a یک است. ضریب a اینجا ضربم خودش هم میمونم، ضریب a یک است. نمای a چی است؟ دو است. درست است؟ نوبت a چی است؟ نوبت اول است، حد اول است یک. خیلی پس ساده سازیش که بکنم چند میشه اینجا؟ دو جور میشه. یک ضرب دو خود دو، دوی بر یکم، پس دو قبول میکنیم. اینجا علامه مثبت میمونی، یک دونه دو نشته میکنی. ضریب چی کردی تو؟ پیدا کردی ضریب حد بعدی ده. حالا میریم که عزیزم از a یکی کم میکنیم، نما سر b یکی مندازیم. از a یکی نما کم کنیم a به توان یک میشه. سر b هیچ وجود نداره، b صفر است. نه صفر جمع یک بکنی b تولد میشه یا b به وجود میاد. خیلی پس b نبود، حال صفر بود، صفر جمع یک بکنی نما یک به وجود میاد که هیچ هم یکش نشتم نمیکنن. این حد دو. حد دو ما پیدا کردیم، شاید یکم سخت باشه چون شروع است. میریم حد دیگر را پیدا میکنیم. باز هم نما ضرب ضریب تقسیم نوبت. نمای از اینمی a چند است؟ یک است. درست است؟ نه نمای خودم چی میسازم؟ یک میسازم. ضریبش چی است؟ دو است. نه و ایرام چی جور میکنم؟ دو. و نوبت چندم است ایزایم؟ اول دوم، نوبت دوست. خیلی چی بسازش؟ دو بسازش. دو همراه با دو خلاص میشه، جواب ما در نهایت به دست میاد یک. خیلی پس ضریب حد بعدی به ما به دست آمد که چی است؟ یک است. نشته میکنیم از a یکی کم کو، از a یکی کم کنم a به توان یک است، یکی دیگه هم ازش کم کنم a به توان صفر میشه. نه عدد به توان صفر یک است، یک ضرب یک پس خود یک. از a تشویشم خلاص شد. از a یکی کم کو سر b یکی پرتو b به توان چی میشه؟ دو میشه. یک بود، یکی دیگه هم کدش جمع کردی از b دو شد. تکرار میکنم. اینی حد به نمای خودش نشته کردم، هیچ مشکل نیست. این طفل خردم میتونه. مرحله بعدی ضریب ضرب نما یا نما را ضرب ضریب کردم تقسیم نوبت کردم. نما ضرب ضریب تقسیم نوبت. این که اجرا کردم مرحله بعدی چی کردم؟ ضریب ازی بعد است آمد ضریب حد بعدی که دو شد. بعد از a یکی کم کردم سر b یکی علاوه کردم. باز رفتم ضریب حد بعدی را پیدا کردم. نما ضرب ضریب تقسیم نوبت. یک ضرب دو دو، دو تقسیم دو که نوبتش است، نوبتش دوست. نه دو با دو خلاص میشه یک میشه که میشه یک b مربع. یک ضرب b مربع پس خود b مربع است که هیچ مشکل نیست. حالا میریم یک نمای سیر انکشافش میخوانیم که نمای سیر چطور انکشاف بدی. خب نمای سیر انکشافش دقت کنین عزیزم. یک عدد که در عدد دیگه در حالت جمع با کل یک دونه نما قرار داره. اینمی عدد اولا بینیم این نما نشته کو، مثل که دیجا در سابق کردی، هیچ تا ایجا مشکل نیست. حالا میخوایی ضریب حد بعدی را پیدا کنی، نشته کو علامه مثبت خو باشه. نما ضرب ضریب صحیح است. نما ضرب ضریب، نما چند است؟ 3 است. اینجا من نشته میکنم که 3.
ضریبش چند است؟ ضریبش یک است. نوشته میکنم یک بر نوبت چندم است؟ نوبت اول است. یک ضرب سه، سه بر یکم، پس دوباره چی قبول کردیم؟ سه قبول کردیم. خب پس ضریب حد دیگه چی است؟ سه است. از ای یکی کم کن، از ای یکی کم کنم نما میشه ای به توان دو. خب یکی کم شده را سر چی پرتم؟ سر بی پرتم. بی چی شد؟ بی تولد شد یا بی به وجود آمد. حالا میریم حد دیگه را پیدا میکنیم. نوشته میکنیم که 3 2 6 درست است؟ خیر است. آیسته آیسته نوشته میکنم. نما ضرب ضریب تقسیم نوبت. ضریب چند است؟ 3 است. نما چند است؟ 2 است. نوبت چندم است؟ نوبت دوم است. درست است؟ او را که ساده بکنین عزیزایم، دو که دو خلاص میشه، باز هم جواب چی میبره؟ 3 میبره. یعنی حد بعدیام چی است؟ 3 است. این خیلی پس 3 چی شد؟ به دست آمد. حالا میرم چی میکنم؟ از A یکی کم سر B یکی علاوه. از A یکی کم بکنیم، A به توان 1 شد و B به توان 1 بود. یکی دیگه هم پرتم B به توان 2. از اون میگیری دی من دادی. صحیح؟ مثلا که از این تشت هوا بگیریم در تشت دیگه هوا پرتیم. دیگه فرق نداره. ضریبایش چطور پیدا میکنی؟ توسط زینیگه. این یاد بگی و دیگهش خود دیگه ساده است. از این تشت هوا بگیر در تشت دیگه بنداز. هیچ سختی نداره. حالا میریم که عزیزم مرحله بعدی حد آخری را پیدا میکنیم. حد آخری را که پیدا کنم باز علامه جمع را میمونم. ضریب ضرب نما یا نما ضرب ضریب تقسیم نوبت. ضریب ازی چند است عزیزم؟ 3 است. نوشته میکنم این 3 تیار. نمایش چند است؟ 1 است. این دو را خیلی تبدیل به چی باید بکنی؟ به 1 بکنی. نوبت چندم است؟ 1 2 3. نوبت چندم است؟ نوبت سوم است. خیلی پس 3 با 3 خلاص میشه. جواب مام چی بدست نه؟ 1 بدست نه. خیلی این 1 خودش میمونم. باز از این تشت و بگیده و تشت دیگه پرتو. از ای یکی کم کنیم ای به توان 0 میشه. ای میمره. بی به نمای چند میرسه؟ بی به نمای 3 میرسه که 1 ضرب بی پس خود بی است که هیچ رو نوشته نمیکنن. خب حالا عزیزم اگر براتون مشکل است خیر ویدیو رو عقب ببرین، باز سل کنین که من چی گفته بودم، چه قسمی را انکشاف دادم. میریم حالا سر نمای چهارم. نمای چهارم هم نسبتا آهسته کار میکنیم دیگه، باز ساده است. از این به بعدش کلش یک رقم کار میشه. خب ای جمع بی کل به توان 4 نوشته میکنیم. حد اول به نمای 4. این حد اول به نمای 4 هیچ مشکل نیست. ضریب حد بعدی را پیدا کنیم. چی میکنم؟ نما را ضرب ضریب میکنم. خیلی پس نمای ما 4 است. ضریب ما چی است؟ 1 است. تقسیم نوبت ما که پس نوبت ما چی است؟ 1 است. 1 4 4. 4 بر 1 هم که چی قبول کردیم؟ 4 قبول کردیم. این 4 خودش میمونی. از ای یکی کم کو ای به توان 3. سر بی پر تو بی چی میشه؟ تولد میشه یا پیدا میشه. حد بعدی رو چطور میکنی؟ نما ضرب ضریب تقسیم نوبت. نمایش چند است؟ 3 است. این من اینجا که 3 نوشته میکنم. ضرب ضریب ما چند است؟ 4 است. تقسیم نوبت. نوبت چندم است؟ نوبت دوم است. 3 4 ما 12. 12 تقسیم 2 میشه 6. این خیلی 6 چی از ضریب حد بعدی ماست. این من 6 اینجا نوشته کردم. از ای یکی کم کو، از او تشت و بگیده و تشت دیگه کرده دوله بنداز. ای به توان 2 3 بود، ای به توان 2 میشه و بی هم به توان 2 میشه. درست؟ حالا میریم مرحله بعدی کار میکنیم. بازم حد بعدی را که بخوایم پیدا کنیم، نما ضرب ضریب یا ضریب ضرب نما تقسیم نوبت. از اون میره بیخی دیگه ترانه رو باید حفظ کنی. نما ضرب ضریب تقسیم نوبت تا که چی شه یاد بگیری. اونمو گپ اساسش هم میسازه. به هر صورت 6 ضرب 2 میکنیم. درست است؟ 6 ضرب 2 میکنیم. 6 ضرب 2 تقسیم نوبت چندم است؟ 1 2 3. نوبت سوم است. اینجا چی میمونی؟ 3 میمونی. 1 3 3 2 3 6 2 ما میشه چند؟ 4. خیلی پس 4 چی میکنم اینجا؟ نوشته میکنم این 4. از ای یکی کم کو سر بی یکی علاوه کو. از ای یکی کم میشه ای به توان 1 و بی هم که نمایش یک خانه دیگه هم چی میره؟ بالا میره. میریم حالا حد دیگه رو پیدا میکنیم. نما ضرب ضریب. بازم میریم نما ضرب ضریب. نما ضرب ضریب 4 ضرب 1. درست است؟ تقسیم نوبتش 1 2 3 4. نوبت 4 است. خیلی پس 4 که با 4 خلاص شود جواب ما چی میشه؟ 1 میشه. ضریب حد بعدی ما چی است؟ 1 است. 1 ضرب مو حد پس خود از اموز دیگه هیچ 1 نشتام نمیکنیم. از یکی کم کو سر بی یکی پر تو بی به توان چند میشه؟ 4 میشه. امید که یاد گرفته باشین. تا اینجا اگر یاد نگرفتی عزیزم پس عقب برو ویدیو را سر بکو که تو بفهمی. درست؟ حالا من میرم نمای 5 کار میکنم دیگه، از او بالاترش ضرورت نیست. خب نوشته میکنم a جمع b کل به توان 5.
حد اول به اونمون ما حالا یک کمک تیز کار میکنم. درست است؟ علامه جمع خود شبان ضریب ضرب نما تقسیم نوبت 1 5 5 5 تقسیم 1 پس خود 5 از a یکی کم کو 4 میشه سر b یکی علاوه کو. درست است؟ علامه جمع خودش باشه 5 4 ما میشه 20 20 تقسیم 2 که نوبتش است 5 4 20 20 دوم حد است نه 5 4 20 20 تقسیم 2 میشه 10 از a یکی کم کو a به توان 3 سر b یکی پرت و b به توان 2 میشه. مرحله بعدی فکرتان باشه عزیزم ضریب تا ضرب نمای متحول اولیت میکنی دوم نمیکنی غلط نکنین و نوبت هم از اینمی حد میگیری. خب حالا من میرم نشته میکنم که 10 سی 30 تقسیم 3 بازم میشه 10 30 تقسیم 3 10 a به توان 2 b به توان 3 جمع 2 ده ما 20 20 تقسیم 1 2 3 4 20 تقسیم 4 1 4 4 5 4 20 میشه a به توان 1 b به توان 4. حالا میریم حد دیگر را پیدا میکنیم 1 ضرب 5 5 1 2 3 4 5 نوبت پنجم است 1 5 5 5 تقسیم 5 میشه 1 1 با 1 بر 1 هم پس 1 قبول کردیم که میشه 1 b به توان 5 از a یکی کم کردم سر b انداختم که b به توان چی شد 5 شد. خب 1 ضرب b پس خوده از اونمو b است که دیگه زیاد تفصیلات بیشتر برش نمیتن. خدا کنه که عزیزم یاد گرفته باشین. حالا میریم سر مطابقت های نو اول خواندیم حالا میریم سر حالت منفیش. درست است؟ این حالت چیش بوده؟ حالت مثبتش. حالا میریم سر حالت منفیش. خب خیلی پس من وقت به خاطر که ضایع نکنم این منفی های زیر چی جور میکنم؟ مثبت جور میکنم. ما دینامیک چی میکنم میره تشریح میکنم. خیلی پس نو اول خواندیم حالت مثبتش خواندیم خلاص شد. حالا میریم سر حالت منفیش. حالت منفی یعنی داخلا چی هست؟ علامه‌اش منفی می باشه. خب بسیار آسان است. اگر تو حالت مثبت یاد گرفته باشی منفی بیخی کاپیش است فقط یک فرق خیلی کوچک داره. خب عدد به نمای 0 1 عدد به نمای 1 پس خود عدد خیلی بس ایلی چی بساز منفی جور که هیچ دیگه مشکل نیست. حالا میریم سر ایدگاه دیا چی تغییر می عزیزم فقط این یک دانه علامه حد دوم چی کو مطابق قضیه بساز. درست است؟ خوب دقت بکنین یک علامه حد اول دوم تا مطابق قضیه بساز بازدگاهش چی بته تغییر داده برو حد دوم تا فقط مطابق قضیه باشه دیگرای تا چی داده برو تغییر داده برو مثبت منفی مثبت منفی مثبت منفی فقط این یکی من تغییر دادم دیگه چی است اونم مرقم است. خب منفی حد اول نه حد دوم تا علامهش چی بساز منفی بساز. درست است؟ علامهش ما منفی ساختم ای که منفی شد این مثبت شود ای دیگه باز پس چی شود منفی شود. درست است؟ ما ایره با مارکر سرخ به شما نشان میتم. اینی قسمت عزیزم دقت بکنین که حد دوم همیشه چیزش چی می باشه علامهش مطابق عزیزه می باشه در مطابقت نو اول حالت منفیش. درست است؟ در اینی قسمت هم همچنان عین گپ است و دیگرایش هم چی میسازی یکی تبدیل میکنی. در اینجا اینی علامه ازی باید با حد دوم چی باشه یکسان باشه. خیلی پس حد دوم علامهش چی میسازی تو علامهش منفی جور میکنی. اینه که منفی ساختی این مثبت این باز دوباره منفی بازی دوباره چی مثبت. درست است؟ میریم مرحله چیز دیگه مطابقت نمای پنجم متوجه می باشیم. ایام علامهش حد دوم با این حد اول است حد دوم باید علامهش چی باشه منفی باشه. درست است؟ این دیگه مثبت بازی دیگه چی منفی بازی مثبت و این دیگه باز چی منفی. خیلی پس هیچ مشکل نداره هیچ سختی دیگه وجود نداره فقط اون نماهایی که حد دوم است او نمایش منفی امی علامهش ببخشید منفی میگیرین و دیگه حدا را متناوب تغییر داده میرین مثبت میسازی منفی میسازی مثبت میسازی و منفی میسازی. به خاطر یاد گرفتن هر چی بیشتر ما شما خیر من نمایش 6 اینجا چی میتم انکشاف میتم اما منفیش خیلی دقت بکنین a منفی b کل به توان 6 به خاطر که من این انکشاف بتم حد اول به اون ما نشته میکنم a به توان 6. درست است؟ 1 ششم 6. درست است؟ 1 ششم 6 6 تقسیم 1 پس خود 6 میشه. از a یکی کم میکنم a به توان 5 میشه و b رو سرش علاوه میکنم b تا میشه. عزیزان من از مارکر سرخ کار میگیرم. خیلی پس حد دوم نوبتش است علامه ازی باید چی باشه منفی باشه. اونم هم چی ماندم منفی ماندم. 6 5 30 30 تقسیم 2 میشه 15
علامه از این که منفی بودی دیگه باید چی باشه؟ مثبت. و حد دیگه که باید بازی چی باشه؟ منفی باشه. 15 از a یکی کم میکنیم به نمای 4 سر b یکی علاوه میکنیم b به توان چی میشه؟ 2 میشه. خب به هر صورت 4 15 ما چند میشه؟ 60 میشه. 2 15 ما 30، 4 15 ما میشه 60. 60 تقسیم 3 درست؟ اگر نفهمیدی اینجا کار کو 60 تقسیم 3 1 3 2 3 6 چند دیگه شد؟ 20 شد. نشته میکنم که 20 از a یکی چی میکنم؟ کم میکنم. سر b یکی چی میکنم؟ علاوه میکنم. a به توان 3 و سر b یکی علاوه میکنم b به توان 3. حال دقت کنین عزیزای من اینجا یک اشتباه کردیم که تو اشتباه نکنی. این منفی بودی مثبت. دیگه را باز چی بساز؟ منفی بساز. یعنی خیلی را من چی ساختم؟ منفی ساختم. حالا میریم حد دیگه. 3 دانه 20 ما میشه 60. 60 1 2 3 4. 60 تقسیم چی میشه؟ 4 میشه. 1 4 4 1 4 4 5 4 20 چند شد؟ 15 شد. حال علامه اینجا منفی بود. این چی میسازم؟ مثبت میسازم. از a یکی کم a به توان 2 و سر b یکی مندازم b به توان 4. درست است؟ خب اینی منفی بودی مثبت. دیگه ما حتما باید چی باشه؟ منفی باشه که غلط نکنی. 2 15 ما میشه 30. 30 را در ذهنت بگی. 1 2 3 4 5. درست است؟ 30 2 15 30 تقسیم 5 1 5 5 6 5 ما میشه 30. حد بعدی ضریبش چند است؟ 6. از یکی کم کو سر b یکی علاوه کو. از یکی کم کردم میشه a تنها و b رم سرش یکی انداختم b پنجم. درست؟ این علامش منفی بودی دیگه باید علامش چی باشه؟ مثبت باشه. حالا میریم 1 6 6. 6 تقسیم نوبتش که 6 است نه حساب کنین. 1 2 3 4 5 6. حد 6 از 6 تقسیم 6 میشه 1. از یکی کم کو سر b یکی علاوه کو b ما میشه b به توان 5 b به توان ببخشید 6. از a یکی کم شد مورد a و b به حد آخر خود چی کرد؟ رسید. امید که عزیزان مطابقت های نو اوله هر دو حالت هایش چی کرده باشین؟ یاد گرفته باشین.